دوره برو مغازه اونجا برای اجاره مثلا خیلی بدبخت اتچه میشه بعدا خوب بشه نه؟ خب نباید بعد که میای لابی دابی میدونم کنی خیلی تو بدتر نه اگه خوب میشه ولی باید ایگنورش کنی نداره خیلی به من اتچه بفلی خب ولی چه با لاکی بازی نمیکنی آره بیشتر تو با هم دیگه بازی کنن تنها که نیست بازی که میکنه همون فک بازی ها میکنم یکم دیگه یه سن سالی ازش برسن که بشه مثل بچه کوچولو 6 سالشه لاکی 40 خورده سالشه تو میتونی بشی با بچه 46 سالم بازی کنی چقدر باد اومد خیلی در خونه ما بد بود ایران بد بود آره هیچ نمیدونی تو به ننهشون هیچی نگو با بردشون چی؟ خب به ننهشون هیچی نگو با بردشون اجازه داد این موقعی میگیرتش دیگه که میگه اجازه نمیده موقع اجازه میده باز خوب اجازه داد آخه الان پول بوده برای همین اجازه داد بدم آخر ما با بدم چونه گرفتم این کیه؟ ماشین که مرده است خب اونجا بزن اونجا نمیشه فکر نکنم رفت گندیستان چرا؟ اینجا ماشین میاره یارو؟ یه چیز تعطیله اینجا میزن چشون محلشون خوبه ولی همیشه ها؟ تیکون هم دیگه Sorry, The small houses what did you say? I didn't hear. خونه هم دیگه است Oh, because there's no garages, you see? Most of them, they have no garage to park on the But street. they have garage is there one car خیلی تو کنه همه و تو این ایریا رو دوست داره من که گفتم اینجا اینجا اگه سگ داشته باشی میگیرن جرت میگن همش تو کنه همه هستونشون